سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. سرگذشتی که میخوام براتون تعریف کنم از طرف آقا کریم برامون فرستاده شده. آقا کریم تعریف میکنن که خیلی جوان بودم، 20 سالم بود. هنوز وقت ازدواجم نبود که مادرم دختر خواهرش رو برام در نظر گرفت. تازه داشتم دست چپ و راستم رو میشناختم. نه اینکه از دختر خالم خوشم نیاد، ولی دلم نمیخواست این موقع ازدواج کنم. دلم میخواست سر فرصت ازدواج کنم. قربون صدقه، نصیحت، التماس که مادر من فقط یه پسر دارم. آرزوم عروسیت رو ببینم. فرزانه دختر خوبیه. فرزانه 18 سالش بود. یه دختر سر به زیر محجوب. خیلی هم حرف گوش کن. چهرهش هم بد نبود. خواهرم هم 3 سال از من بزرگتر بود. به من میگفت خب مامان انقدر دوست داره با فرزانه ازدواج کنی، ازدواج کن دیگه، این زن رو به آرزوش برسون. مادر من خیلی برا ما زحمت کشیده بود. ما پدرمون رو خیلی زود از دست داده بودیم. 11 ساله بودم که پدرم رو از دست دادم. مادرم با زحمت زیاد زندگی رو چرخونده بود و دست تنها ما رو بزرگ کرده بود. خودش که بهیار بیمارستان بود. یه حقوقم از بیمه پدرم مونده بود. من به ناچار به خاطر زحماتی که مادرم کشیده بود قبول کردم. شغلم هم تعمیرکار بود. داشتم اون زمان مکانیکی ماشین سنگین یاد میگرفتم. هم شاگرد بودم، هم آموزش میدادم. دلم میخواست همه ی هوش و حواسم به شغلم باشه. آرزوهای خیلی بزرگی داشتم که مادرم در رفاه باشه، براش یه خونه بخرم که از مستاجری در بیاد. ولی خب مادرم پاشو تو یه کفش کرد و گفت باید ازدواج کنی. تا ازدواج نکنی به هیچ جا نمیرسی. منم که دیدم مادرم هیچ مدل به حرفم گوش نمیده، قبول کردم که با دختر خالم ازدواج کنم. فرزانه وارد زندگیم شد. با یه عروسی مختصر زندگیمون رو شروع کردیم. توی خونه شوهر خالم یه نیم طبقه داشتن که اونو دادن به ما و رفتیم اونجا برای زندگی. پدر زن من خیلی بد اخلاق بود. مادرم گهگاهی میگفت که از اولش هم همینطوری بود و خیلی خاله رو اذیت کرده. هم خودش اذیت میکرده و هم مادرش. البته حالا که من دارم براتون تعریف میکنم مادرش چند سالیه که فوت شده. فرزانه یه برادر بزرگتر از خودش داشت و فرزند دوم خانواده بود. برادرش ابراهیم اخلاقش کپی اخلاق پدرش بود. بعد از فرزانه یه دختر 14 ساله و بعد از اونم 2 تا دختر دیگه که 6 ساله و 4 ساله بودن داشتن. خونشون خیلی شلوغ و در هم بود. فرزانه به غیر از کارهای خونه خودمون باید کمک مادرش هم میکرد. شبی نبود که یکی از بچه‌ها با ما نباشن. چون فرزانه خیلی زرنگ بود و از پس همه کارا برمی اومد، این زندگی شلوغ و دست فرزانه داده بودن. بچه هم که انقدر بهش عادت داشتن که انگاری فرزانه مادرشونه. شبی نبود که سفره‌ای پهن بشه تو خونه ما و 3-4 تایی نیان بالا که غذا بخورن و سر و صدا کنن. شامی نبود که ما 2 تایی با هم تنها باشیم و با آرامش شام بخوریم و با هم صحبت کنیم. خواهر کوچیکش که اون موقع 4 ساله بود اصلا بدون فرزانه نمیخوابید و کلن عادت داشت که تو بغل فرزانه بخوابه. انگار ما از همون اول زندگی با یه بچه وارد شده بودیم. به غیر از شب اول تا 5 صاحب کارم اومد یه کلید بهم داد و گفت این ویلای منه، برین شمال، هر چقدرم خواستین بمونین، عجله نکن، 1-2 هفته بمون که حسابی خستگی از تنت در بیاد. من وقتی که کلیدو گرفتم اومدم خونه و جریانو به فرزانه گفتم، ولی پدر زنم گفت بی خود گفته 1-2 هفته بمون، شما 3 روزه میرین و برمیگردین. این بچه ها به فرزانه وابستن، بهونه فرزانه رو میگیرن، باید خیلی زود برگردید. من کارم خیلی سنگین بود و همیشه سر کار بودم. چون تو فکر پیشرفت بودم هیچ وقت از کارم کم نمیذاشتم. هر روز ساعت زیادی رو کار میکردم. هر شب خسته و کوفته
ساعت 9 شب برمیگشتم خونه که فرزانه پایین بود. صداش میزدم فرزانه فرزانه، ولی همه جواب میدادن به غیر از خود فرزانه. باید 100 دفعه صدا میکردم و با 100 نفر سلام علیک میکردم تا فرزانه بیاد یه شامی به من بده. یه موقع هم که میگفت بیا همینجا بخور. به موقع رسیدی، هنوز شام پهنه. ولی من خیلی خسته بودم. دلم نمیخواست برم تو خونه. دلم میخواست برم تو خونه خودم و آرامش داشته باشم. سالها بود که عادت داشتم وقتی که از سر کار برمیگشتم میرفتم حموم و دوش میگرفتم و لباسامو عوض میکردم. بعد تازه میومدم و سر فرصت مینشستم سر شامم. ولی هرچی که به فرزانه میگفتم فایده ای نداشت. انقدر سرش گرمه خونوادش بود که اصلا منو خواسته هم به چشمش نمی اومد. حتی گاهی که میدیدم فایده ای نداره بهش میگفتم من میرم بالا و تا دوش بگیرم طول میکشه، خودت برام یه بشقاب بیار. حتی همون موقع وقتی که میومد بالا تا میرسید سر و کله بچه ها پیدا میشد. جیغ و داد، سر و صدا. منم که خسته و عصبی بودم حسابی کلافه می شدم. تا جایی که بعضی از شبها انقدر کلافه می شدم تا با فرزانم دعوامون می شد. بعدم هیچ حرفی نمی زدم و شام نخورده می خوابیدم. صبح زودم هنوز همه خواب بودن بلند می شدم و می رفتم سر کارم. فرزانه با اینکه کم سن و سال بود ولی اصلا عادت نداشت که به خودش برسه و تو خونه مرتب باشه. حتی گاهی هم یه کارایی میکردن که دیگه اوضاع رو بدتر میکرد. مثلا چند روز درگیر رب درست کردن میشدن، چند روز درگیر ترشی درست کردن بودن. با همسایه ها جمع میشدن و چند تایی موادشو میخریدن و با کمک هم رب و ترشی درست میکردن و بعد قسمت میکردن. پدر زن من اقوامشون شهرستان بودن که دائم می اومدن و کلی خونهشون میموندن. یه موقع‌ها که خسته و عصبی میرسیدم خونه میدیدم خونه شلوغه و چون حوصله نداشتم میرفتم تو خونه خودمون. ولی یکم که میموندم از سر و صدا بهشون میگفتم من میرم خونه مادرم. به بهونه اینکه شما بیاین اینجا و راحت باشین از خونه میزدم بیرون. اون موقع ها می دیدم خونه مادرم چه سکوتی داره که من کلن چند وقتی که ازش بی بهرم. مادرم یا جلوی تلویزیون نشسته بود یا داشت بافتنی می بافت. خواهرم هم اون زمان دیگه نامزد داشت. بیشتر اوقات می رفت خونه نامزدش. کم کم دیگه پام جلو نمی رفت که شبا برم خونه. به خاطر همین تصمیم گرفتم که یه مدت سخت کار کنم تا بتونم یه خونه بگیرم و از این شهر فرنگ نجات پیدا کنم. حدود 3-4 سالی شد که من کار میکردم و پسنداز میکردم. وام میگرفتم. یکم هم قرض کردم. بعدم پولامو جمع کردم و خیلی خوشحال رفتم طرف یه املاکی و یه آپارتمان خیلی کوچیک و جمع جور گرفتم. اصلا هم برام مهم نبود که متراژ اون خونه چقدره. فقط دلم میخواست از اون خونه نجات پیدا کنم. اینقدر خوشحال بودم که خودم تون کارای خونه رو میکردم. آقای صاحب خونه که خونه رو به هم فروخته بود گفت باید این طبقه رو رنگ کنم و بعد بدم دست شما. گفتم خودم رنگ میکنم. جمعه ها که تعطیل بودم و کاری نداشتم میرفتم اونجا و رنگ میکردم که زودتر تموم بشه و پول بیشتری نخوام به صاحب خونه بدم. وقتی که اسباب اساسیه رو بردیم کلی ذوق داشتم. همه کارا رو خودم کمک فرزانه کردم و همه رو بردم چیدم و مستقل شدیم. فرزانه دیگه قرار گذاشت که هر چند روز یک بار وقتی که من میخوام برم سر کار با هم میومد بیرون و میبردمش خونه مادرش. بعدم که از سر کار برمیگشتم میرفتم دنبالش و با هم برمیگشتیم خونه. یه مدت که زندگیمون بهتر شده بود آرامش پیدا کرده بودم. البته گهگاهی در هفته 1-2 شب خونه پدرش میموند. به منم میگفت یا بیا اینجا یا اگه شلوغی دوست نداری تو هم برو خونه مادرت، که منم یا میرفتم خونه مادرم یا گاهی اوقات تو خونه خودمون میموندم. هر برنامه‌ای داشتن
فرزانه دست راستشون بود. انصافاً هم زرنگ بود. سلیقه زیادی هم داشت. یه مدت که گذشت برادرش نامزد کرد. برای عقد و عروسی دیگه فرزانه هر روز اونجا میموند. بهش میگفتم فرزانه، کارای خانواده تو که تموم شدنی نیست. هر برنامه‌ای که تموم میشه یه برنامه دیگه شروع میشه. من خسته شدم از این زندگی بی سر و سامون. فرزانم میگفت میگی چی کار کنم؟ خب مادرم طفلی بچه زیاد داره و دست تنهاست. فرزانه وقتی که من بهش میگفتم ناراحت میشد. اشک تو چشاش جمع میشد و میگفت چاره‌ای ندارم. من باید به مادرم کمک کنم. خلاصه که زندگی ما مستقل شده بود. دور شده بودیم از محیط زندگیشون، ولی همیشه همه حرفا و مشکلاتشون تو خونه ما بود. فرزانم که همیشه درگیر مشکلات اونا بود. راستش خودم هم دلم خیلی به حال خاله میسوخت، ولی خب منم جوون بودم. زندگی میخواستم. با هزار آمال آرزو ازدواج کرده بودم. دلم میخواست مثل همه مردا وقتی که از راه میام فرزانه خونه باشه، به خودش رسیده باشه و منتظرم باشه که وقتی که اومدم فقط از خودمون و زندگیمون صحبت کنیم، از برنامه‌های آینده‌مون. ولی خب مگه مشکلات اونا میذاشت؟ اون زمان وقتی بود که برادرش و خانمش به مشکل خوردن. دیگه جر و بحثی بود که تو خونه ما بود. فرزانه یا تو خونه گریه میکرد که نزدیکه که طلاق بگیرن. اگه طلاق بگیرن برادر من چی میشه؟ خلاصه همش نگران و دلواپس. گذشت تا اینکه یه شب که خانواده عروسشون برای صحبت کردن میخواستن بیان که آشتیشون بدن، فرزانه گفت من امروز میخوام برم اونجا. تو هم اگه میخوای بیایی بیا. گفتم نه، من حوصله‌شو ندارم. من نمیام. تو خودت میخوای بری برو. فرزانم گفت من اگه برم شبم نمیام همونجا میمونم. منم که چاره ای نداشتم حرفی نزدم. برادرش و عروسشون با هم آشتی کردن. چند روزی که گذشت یه روز پدرش ما رو دعوت کرد به مناسبت آشتی کردن عروسش. اون روز ما رفتیم اونجا که عمه بزرگشونم بود. آخر شب که شد بعد از شام خوردن 2-3 ساعتی نشستیم. بعدش فرزانه رو صدا کردم و گفتم فرزانه جان کاراتو بکن بریم خونه. فرزانه گفت نمیبینی چقدر ظرف اینجا مونده؟ مادرم چقدر کار داره؟ منم بذارم برم؟ فردا با این 2 بچه چی کار میخواد بکنه؟ تو برو، من فردا خبرت میکنم که بیای دنبالم. اون شب جلوی بقیه خیلی بهم برخورد. گفتم اصلا نمیخواد خبر بدی. همینجا بمون. من دیگه خسته شدم از بس رفتم و اومدم. بعدم در رو محکم کوبیدم به هم و رفتم. اون شب که خیلی ناراحت شده بودم از دست فرزانه، گفتم خونه نمیرم. مستقیم میرم خونه مادرم. تا الان دندون سر جگر گذاشته بودم و حرفی به مادرم نزده بودم که ناراحت نشه که من از زندگیم راضی نیستم. اون شب تصمیم گرفتم که برم و همه چیزو به مادرم بگم که بیاد بالاخره با فرزانه و پدر و مادرش صحبت کنه که تکلیف منم روشن بشه. اون زمان یه ماشینم خریده بودم. همینطور که آروم آروم حرکت میکردم حرفامم آماده میکردم که چی به مادرم بگم. پیش خودم میگفتم بهش میگم برو باهاشون حرف بزن که تکلیف منو مشخص کنی که بالاخره من زن دارم یا ندارم. همینطور که داشتم با خودم حرفامو کنار هم میچیدم دیدم 2 خانم کنار خیابون ایستادن. گفتم خب آخر شبه، ثواب داره، سوارشون میکنم و تا یه جا میبرمشون. وایسادم و سوارشون کردم و تا یه مسیری که بردمشون یکی از اون خانوما گفت من اینجا پیاده میشم. اون یکی خانم یکم پایین تر پیاده میشه. وایسادم و یکی از اون خانوما پیاده شد. من از زمانی که اون 2 خانم رو سوار کرده بودم اصلا تو آینه نگاه نکرده بودم و تو فکر خودم غرق بودم. ولی وقتی یکی از اون خانوما پیاده شد و خواست در ماشین رو ببنده، خانومی که رو صندلی نشسته بود به اون یکی گفت مواظب خودت باش عزیزم،
میبوسمت. انقدر این صدا قشنگ بود و نوازش داشت که یه آن بی اختیار تو آینه نگاه کردم. دیدم اون خانومم یه نیم نگاهی از تو آینه به من انداخت که یه لبخند ملیحی تو چهرش بود. بعدم گفت منم یکم جلوتر پیاده میشم. یکم که رفتیم جلوتر گفت همینجا پیاده میشم. وقتی خواست پیاده بشه گفت آقا چقدر میشه؟ گفتم خانم من که مسافرکش نیستم. بفرمایید. وقتی که پیاده شد هنوز بوی عطرش تو ماشین پیچیده بود. منم همینطور تو فکر به مسیر خودم ادامه دادم تا رسیدم خونه. وقتی که ماشینم رو پارک کردم و خواستم پیاده بشم دیدم که یه کیف توی ماشینه. فهمیدم که کیف برای اون خانومه. پیش خودم گفتم حالا چطوری من پیداش کنم؟ کیف رو برداشتم و رفتم تو خونه مادرم. بهش گفتم جریان اینطوری شد و من الان با این کیف چیکار کنم؟ مادرم گفت خب بازش کن ببین چی تو کیفشه. بالاخره کارتی، آدرسی، شماره تلفنی، یه چیزی هست که بتونیم پیداش کنیم. منم در کیفو باز کردم که یه کیف پول کوچیک‌تر توش بود و یه شیشه عطر و چند تا وسیله آرایش. مادرم در کیف پولو باز کرد که دیدیم عکس یه مرد سال خورده و یه کارت نمایشگاه ماشین توشه. اون شب من دیگه هم فکرم درگیر این خانم شده بود هم خسته بودم. رفتم و خوابیدم. دیگه به مادرم هم چیزی نگفتم. فردا صبحش کارت نمایشگاه رو برداشتم و تلفن کردم به اون نمایشگاه و جریان رو براشون گفتم که کیف تو ماشینم جا مونده که کارت نمایشگاه شما داخلشه. اون آقا گفت والا من از چیزی خبر ندارم، نمیدونم جریان چیه. گفتم آقا کارت نمایشگاه شما تو کیفش بوده. گفت نمیدونم والا، شاید اون خانم یکی از مشتریای ما بوده. منم گوشی رو قطع کردم. 3-4 روزی از اون ماجرا گذشت. باورتون نمیشه من دیگه درگیر اون خانم شده بودم و هیچ مدل از فکرش بیرون نمی اومدم. دائم صداش تو گوشم زنگ میزد. بوی عطرش تا 2 روز تو ماشینم مونده بود. پیش خودم میگفتم ای کاش پیداش میکردم. همینطور که فکرم درگیرش شده بود اون کارتو برداشتم و رفتم به آدرس اون نمایشگاه. وقتی که رسیدم رفتم داخل. یه آقای پشت میز نشسته بود. سلام کردم و گفتم ببخشید آقا من چند روز پیش تلفن کردم که این کیف تو ماشین من جا مونده. گفت آره یادمه، ولی اون روزم بهتون گفتم که من نمیدونم. من از این چیز خبر ندارم. یک مرتبه یاد عکس اون مرد سالخورده افتادم. عکس رو در آوردم و نشونش دادم. وقتی که عکس رو دید گفت ای وای این آقا آبدارچی ماه، رفته تا اون طرف خیابون، الان برمیگرده. شاید این کیف برا دخترش، شاید هم برا خانمش باشه. چند لحظه صبر کنید الان میاد. چند دقیقه که منتظر موندم همون آقا که عکسش داخل کیف بود اومد. منم جریان رو براش تعریف کردم که 3-4 شب پیش 2 خانم رو سوار کردم که وقتی که پیاده شدن و رفتن دیدم این کیف رو جا گذاشتن. تا کیف رو دید گفت این کیف دختر منه. بعدم کلی ازم تشکر کرد و زنگ زد خونهشون به دخترش. گفت کیفت پیدا شده دخترم، اون آقای راننده کیفتو برات آورده. اونم از پشت گوشی کلی ازم تشکر کرد، ولی من خیلی دلم میخواست که خودشو ببینم و باهاش حرف بزنم. هرچی این پا و اون پا کردم نتونستم حرفی بزنم. اون آقام ازم تشکر کرد و من برگشتم. از اونجا که اومدم یه سره رفتم سر کار. وقتی که نشسته بودیم و با دوستام چای میخوردیم یه دوستی داشتم به اسم فردین که پسر خیلی شیطونی بود. همینطور که چای میخوردیم ماجرا رو براش تعریف کردم. اونم زد زیر خنده و گفت پسر تو چقدر ندید بدیدی، چیزی که زیاده، زن خوشگل، زن خوش صدا. بعدم گفت ببین رفیق، از من به تو نصیحت، هیچ وقت تو زندگیت وقت تو صرف یه زن نکن. ببین من چند ساله که ازدواج کردم،
3 بچه دارم. همه وظایفم تو زندگی رو به عنوان یه پدر و یه همسر خوب انجام میدم. زن و بچم هم خیلی دوست دارم، ولی این باعث نمیشه که خودم رو فراموش کنم. هم به اونا رسیدگی و محبت میکنم، همین که یه موقع‌هایی هم میرم برا دل خودم. زن منم میدونه که من ماهی 1 بار رو باید با دوستان مجردی برم مسافرت. البته اسمش مجردیه. میریم برا خودمون صفا میکنیم. این همه کار میکنیم، به نظرت نباید برا خودمون هم ارزش قائل بشیم؟ بعدم شروع کرد از تفریحاتش و خاطراتش برام تعریف کردن. بهش گفتم خانومت متوجه نمیشه؟ گفت نه، باید ماهر باشی تو این قضیه. چون من حسابی بهش میرسم، پول بهش میدم و محبت میکنم، هر جا بخواد میبرمش و به فکرشم، حتی به فکرش خطور نمیکنه که من سرم جای دیگه گرم باشه. نشسته و داره با بچه ها زندگی میکنه. لطمه ای هم که بهش نخورده. گفتم زنت دوستم داره؟ گفت آره. چی میگی؟ دوستم داره؟ میمیره برام. هم منو دوست داره، هم زندگی و بچه ها رو. منم که دیدم فردین کلی برام حرف زد، درد دلم باز شد. دیگه از فرزانه گفتم، از خونواده‌اش، از اینکه همش خونه اوناس و اصلا به من اهمیت نمیده گفتم. فردین گفت خب جدا شو تا زودتره و بچه ندارید. گفتم نمیشه. هم به خاطر اینکه مادرم از دستم ناراحت میشه، همین که من فرزانه رو دوستش دارم. دختر خیلی خوبیه، ولی خب گیر خونواده‌اش افتاده و خودش هم چاره‌ای نداره. وقتی هم که بهش حرف میزنم، اشک تو چشاش جمع میشه و میگه چی کار کنم، خودم هم چاره‌ای ندارم. منم راستش دلم به حالش میسوزه. فردین که دید من میگم زنم و دوست دارم، گفت ببین، بذار زنت سر زندگیش باشه، ولی فعلا بچه دار نشو. فقط بیا یه چند وقتی با ما خوش باش. هر موقع که اون رفت با خونواده‌اش، تو هم برو با دوستات. اگرم بهت شکایت کرد و حرفی زد، بگو تو نرو که منم نرم. بیا چند وقتی گوش به حرف من بده و این کارو بکن، ببین چطور زندگی تغییر میکنه. ببین زنا اخلاقشونه که اگه همیشه خودتو براشون سبک کنی و در دسترسشون باشی، متوجه بشن که بهشون نیاز داری، فقط منتظر اونایی، ناز میکنن و اذیتت میکنن. اون روز فردین کلی با هم حرف زد و به هم پیشنهاد میداد که منم برم و باهاشون همراه بشم. اولش خیلی به حرفاش گوش کردم، ولی اهمیتی ندادم. ولی یکم که فکر کردم، دیدم راست میگه، بعدم نمیگه. اون شب خیلی رو حرفاش فکر کردم، ولی راستش نمیدونستم باید چی کار کنم. یه مدت باید خودم میرفتم و برا خودم تفریح میکردم تا حال و هوام عوض بشه. هم فرزانه رو میترسوندم، همین که اگرم شاکی میشد که چرا میخوای با دوستات بری، منم میگفتم اگر اینطوریه و من نباید جایی برم، پس تو هم نباید انقدر با خونوادت رفت آمد کنی. بعدم میگم بیا یه قانون برا خودت بذار که همون هفته 1 بار رو بری. من همون هفته اول، آخرای هفته که فردین با دوستاش قصد سفر داشتن، به هم گفتن و منم قبول کردم. فردین به هم گفت تو بیا بریم، ببین چقدر بهت خوش میذاره. اگر اومدی و دیدی بد بود، دیگه نیا. تو تا اومدی چشمتو باز کنی، مادرت دستتو گرفته و چشم و گوش بسته نشونده سر سفره عقل. نمیدونی دنیا چه خبره. بیا حداقل این هفته رو با ما بریم، میبینی که چقدر خوش میگذره. اگرم که نخواستی دیگه نیا، مگه زوره؟ اون لحظه به فردین چیزی نگفتم و برگشتم خونه. رفتم به فرزانه گفتم من میخوام برم با دوستام سفر. گفت با دوستات؟ دوستات کیان؟ گفتم خب با دوستام. نمیشناسی؟ هر ماه میرن سفر. به منم گفتن تو هم بیا. گفت چی شده؟ تا حالا که از این خبرها نبود. چند وقتیه، اگر وایسی منم کارامو میکنم با هم بریم. گفتم چی میگی فرزانه؟
چرا حرف بی خود میزنی؟ تو میدونی بیای بریم سفر؟ میدونی خونوادت رو ول کنی یه هفته با هم بریم؟ گفت حالا یه هفته که نه، ولی 2-3 روزه که میتونم بیام. چند روز صبر کن. مادرم الان وسایلش رو ریخته بیرون و داریم فرشا رو میشوریم. اگه چند روز صبر کنی بهت میگم که کی میتونیم بریم. منم بدتر با حرفاش لجم گرفت. گفتم ببین فرزانه، شما برو به کارات برس. منم فعلا با دوستام میرم و برمیگردم. تا هر وقت کارت تموم شد و وقت کردی بازم با تو میام. اون شب دلخور شد و رفت خوابید. منم دیگه اهمیت ندادم و خوابیدم. فردا صبح که از خواب بیدار شدم رفتم و به فردین گفتم منم باهاتون میام. فردین گفت به زنت گفتی؟ چی گفت؟ گفتم هیچی. فردینم گفت آره کار خوبی کردی. بذار به فکر بیفته که داره اشتباه زندگی میکنه و تو هم تو اون شلوغی و مشکلات خونواده‌اش یه جایی داری. باید برات یه جایی تو دلش باز کنه. حتی اگرم هر موقع خواستی بریم باهات جر و بحث کرد که نرو، گوش به حرفش نده و بیا بریم. نکنه نیایی یا حرفت باید حرف باشه. چهارشنبه عصر راه افتادیم تا جمعه. به قدری اون سفر به من خوش گذشت که انگار خستگی چند سال از تنم در اومد. فردین و دوستاش چون سالها بود سفر می رفتن تو همه شهرها آشنا داشتن. رفتیم یکی از شهرهای شمالی. رفتن یه ویلای نسبتا خوبی گرفتن و رفتیم مستقر شدیم. منم ساکم و از تو ماشین آوردم و حولم و برداشتم که برم دوش بگیرم. من هر چقدرم که دستم خالی بود ولی به خودم و به تیپم خیلی اهمیت می دادم. اون روزم رفتم حمام و وقتی که اومدم بیرون دیدم 2 خانم اومدن و درست جلوی در حمام روبروم نشستن. یکم خجالت کشیدم. وقتی فردین و بچه ها دیدن که جا خوردم گفتن خجالت نکش. این 2 خانم از دوستامون هستن. ما خودمون 4 بودیم. اون 2 خانم یکیشون قد بلند و لاغرندام بود، یکیشون توپل و قد کوتاه. اصلاً هم حس غریبی نمی کردن و حتی با منم که بار اولی بود که همدیگر رو می دیدیم احساس صمیمیت داشتن. یکم که نشستیم و دیگه یه جورایی عادت کردیم بچه ها رفتن خرید. 2 ساعتی طول کشید تا برگشتن. کلی چیز خریده بودن. بساط جوجه و نوشیدنی و کلی تنقلات و خوراکی. فقط دلهره داشتم. فردین رو صدا زدم و بهش گفتم این همه چیز خریدین برای 2-3 روز؟ اینا خیلی دارن ولخرجی میکنن ها. من باید حواسم به دنگم باشه و پول زیادی ندارم. فردین خندید و گفت عیب نداره، نگران نباش. تو اولین بارته که با همون اومدی. این بار من دنگتو میدم که خرجت زیاد نشه و بترسی دیگه با همون نیایی. پیش خودم گفتم آخه من که تا حالا از این سفران نرفتم، نمیدونم که خرجمون چقدر میشه. همینطور که من و فردین با هم حرف میزدیم اون 2 خانم یکم آروم آروم در گوش هم حرف زدن و بعدش رو به بچه ها کردن و گفتن ما میریم تا دوستامون رو بیاریم برای آخر شب. بعدم رفتن. وقتی که رفتن بچه ها شروع کردن به چیدن میز. چیزایی که خریده بودن و روی میز چیدن. بساط شام آماده کردن. خلاصه هر کی به یه کاری مشغول بود. ولی من که اصلا نمیدونستم چه اتفاقی قراره بیفته همینطور سر جام میخکوب شده بودم و بر بچه ها رو نگاه میکردم. فردین که چند دقیقه همینطور نگاه میکرد اومد دستم و گرفت و از جا بلندم کرد. رفتیم سمت میزی که بچه ها داشتن میچیدن. بعدم زد زیر خنده و به دوستاش گفت این دوست من خیلی پاستوریزه است. تعجب نکنید اگر خجالت میکشه و رفته یه گوشه نشسته. چون تا حالا این کارا رو نکرده نمیدونه چه خبره. بذارید کم کم راه میافته. بچه هم زدن زیر خنده. گذشت. 1 ساعتی که گذشت اون 2 خانم که رفته بودن که برگردن با دوستاشون برگشتن. دوستاشون هم با خودشون آوردن.
وقتی که از راه رسیدن لباساشون رو در آوردن و با لباسای خیلی راحت و یه جورایی نیمتنه نشستن و شروع کردن به شوخی و خنده و خوردن نوشیدنی. من اولش خیلی خجالت میکشیدم. حتی سرم رو از رو زمین بلند نمی کردم. ولی وقتی که چند دقیقه گذشت و فردین یکم نوشیدنی بهم داد، منم راحت تر شدم و دیدم نه، واقعا اینا همشون با هم خیلی راحتن. همینطوری که تو فکر بودم و به اطرافم نگاه میکردم، یکی از اون خانوما اومد و سر حرف رو با هم باز کرد. بعدم کنارم نشست و شروع کرد به تعریف کردن از تیپ و قیافم. حرفایی که بهم میزد و اصلا از دهن فرزانه نشنیده بودم. وقتی که ازم تعریف و تمجید میکرد خیلی بهم میچسبید. اون شب چند ساعتی با شوخی و خنده و لذت گذشت. فردای اون روز همگی رفتیم جنگل، قایق سواری، کلی دنبال هم میکردیم و کیف میکردیم. اون 3 روز انقدر برام لذت بخش بود که انگاری تو بهشت بودم. اون اولین سفر انقدر به من چسبید که اصلا دلم نمیخواست به اون زودی تموم بشه. ولی خب تموم شد و چاره‌ای نداشتیم و برگشتیم. وقتی که رسیدیم هنوز از ماشین پیاده نشده بودم که به فردین گفتم ببین رفیق، تا حالا که من چنین سفرهایی نرفته بودم. طعم شیرینشم نمیدونستم. ولی حالا که تو پای منو به این دور همیاب باز کردی، باید از این به بعد هر موقع قرار شد برید سفر منم گردن بگیری و خبرم کنی. به فردین میگفتم بی خود نیست که تو همیشه انقدر شادی و دلت خوشه. خب اینجور جاها میری. خلاصه از اون روز این شد که من دیگه شدم پایی سفر فردین و دوست داشت. هرچی بیشتر با اونا بودم و سفر میرفتیم فرزانه بیشتر داشت از چشم میافتاد. دیگه سر هر موضوعی باهاش دعوا میکردم. حوصله‌شو دیگه نداشتم. یه موقع ها چند روز باهاش قهر میکردم و باهاش حرف نمیزدم که اونم از خدا خواسته میرفت خونه پدرش. ولی چند روز که میگذشت خاله جریانو برا مادرم تعریف میکرد. مادرم هم زنگ میزد و کلی با هم دعوا میکرد که این چه زندگیه، برو دنبال زنت. آخه شما دوتا چتونه با هم؟ چرا با هم نمیسازید؟ منم سر گلم باز میشد و کلی باهاش درد و دل میکردم که مادرم هم میگفت عیب نداره مادر، همه اول زندگی با هم جر و بحث دارن، برو خوب میشه. فرزانه هنوز بچه است، عقلش نمیرسه. یه مدت که بگذره و سرگرم زندگی بشه دلش از خونه پدر و مادرش کنده میشه. منم به خاطر اینکه مادرم از ناراحتی در بیاد میرفتم خونه خاله. کلی باهاش صحبت میکردم، کلی خط و نشون میکشیدم، کلی قول میدادم و قول میگرفتم تا آخرشم برش میداشتم و میآوردمش خونه. وقتی هم که برمیگشتیم بهش میگفتم تو چرا به من اهمیت نمیدی؟ چرا دلت به زندگی گرم نیست؟ که اونم باز میزد زیر گریه که چی کار کنم که سرم به زندگیم گرم باشه؟ چطوری باید بهت اهمیت بدم؟ چند وقتی همینطور گذشت تا اینکه بعد از چند وقت متوجه بارداری فرزانه شدیم. اصلاً که خوشحال نشدم هیچ، کلی هم حالم گرفته شد. فکر حرفای فردین افتادم که مدام بهم میگفت فعلا هر طوری شده حواست باشه که بچه دار نشی. ولی دیگه کار از کار گذشته بود و کاری از دستم بر نمی اومد. من از همه ناراحت تر بودم. یعنی یه جورایی همه خوشحال بودن به غیر از من. فرزانه، مادرم، خاله، همگی کلی ذوق داشتن. حالا از اون به بعد این زندگی خوب و درست درمون ما داشت بدتر می شد. حالا دیگه یه مشکل به مشکلاتمون اضافه شده بود. این مشکل به زبون یه مشکل بود. 100 تا مشکل تو خودش جا داده بود. فرزانه دیار خیلی بدی داشت. دائم سرگیجه و حالت تهوع داشت. مدام بالا می آورد. بعد از چند هفته گفت من حالم بده.
نمیتونم تو خونه تنها باشم. مادرم هم که نمیرسه بیاد اینجا پیش من بمونه. میخوام برم خونه مادرم اینا. بهش گفتم فرزانه جان بیا یه کاری کن. نمیخواد تو بری. تو اون خونه به این شلوغ و پلوغی که جای تو نیست. همیشه مهمون دارن و سر و صداست. به نظر من تو بمون خونه خودمون. مادر منم که تنهاست میاد پیشت. مادرت هم هر موقع خواست بیاد بهت سر بزنه و بره. تو الان باید مراقب خودت باشی. غذاهای خوب بخوری. آرامش داشته باشی. ولی هرچی میگفتم فرزانه قبول نمیکرد. همش میگفت مادر من گرفتاره. نمیتونه که مدام بیاد به من سر بزنه. منم تو خونه و تنها بی حوصلم سر میره. دلم میخواد برم اونجا. چند روزی سر این موضوع با هم دعوا میکردیم و جر و بحث داشتیم تا اینکه یه شب که خوابیدم وقتی که صبح بیدار شدم دیدم فرزانه نیست. فقط یه خط برام نوشته بود که من رفتم خونه مادرم اینا. تو هم هر موقع خواستی بیا. بعدم ماشین گرفته بود و رفته بود. اون روز خیلی از دستش عصبانی شدم. بلند شدم که برم دنبالش و بهش بگم چرا بدون اجازه رفتی. ولی یاد حرفای فردین افتادم که میگفت اصلا کاری به کارش نداشته باش. بذار با خونواده‌اش سرگرم باشه. تو هم برو دنبال خوشی و تفریح خودت. به خاطر همین دوباره لباسامو در آوردم و صبحانمو درست کردم و خوردم. بعدشم رفتم سر کار. تو مسیر راهم فکر میکردم من که زندگی خوش خودمو دارم. بذارونم با خونواده‌اش باشه. بچه‌شو به دنیا بیاره. هر طوری میخواد زندگی کنه. جلوی راه که میرفتم سر کار رفتم سمت خونه خاله اینا. وقتی که خاله اومد دم در فرزانه اصلا خودشو به هم نشون نداد چون میترسید که باهاش دعوا کنم که برش گردونم خونه. ولی منم اصلا سراغشو از خاله نگرفتم. فقط یه مقدار پول دادم به خاله و گفتم این پول دستت باشه که هر وقت چیزی لازم داشت براش بخری که خونه شما شلوغ و پلوغه از نظر خورد و خوراک بهش بد نگذره. منم چند روز یه بار میام بهش سر میزنم. هرچی هم که خواستید به من تلفن کن که بخرم بیارم. بعدم خداحافظی کردم با خاله و بدون اینکه حتی سراغ فرزانه رو بگیرم یا برم تو خونه که ببینمش برگشتم و رفتم سر کارم. یه هفته گذشت و فرزانه اونجا مونده بود. منم با اینکه به خاله گفته بودم چند روز یک بار میام بهش سر میزنم ولی بازم دلم طاقت نیاورد. تقریبا هر شب میرفتم خونه و خاله و بهش سر میزدم. هر شبم دست خالی نمیرفتم. یه شب شیرینی، یه شب آجیل، یه شب تنقلات و شکلات. خلاصه هرچی که به عقلم میرسید میخریدم و میبردم. هر شب بهش میخندیدم و باهاش شوخی میکردم. حتی به روشم نیاوردم که چرا بدون خداحافظی رفتی. میرفتم احوال پرسیمو میکردم و یکم مینشستم و برمیگشتم. ولی خونه همونطور شلوغ. هر شب مهمون داشتن و سر و صدا. فرزانه میگفت تو اخلاقت بده. هر شب بیا شامتو بخور و برو. بهش میگفتم تو که میدونی من از سر کار میام خستم. سر و صورتم سیاهه. آخه بیام اینجا چی بگم؟ تا 1 ماه هر شب میرفتم ولی واقعا برام سخت بود. بعد از اون دیگه هر 2-3 روز یک بار میرفتم. انقدر به خودش نمیرسید و صورتش لاغر و سیاه شده بود که بهش گفتم فرزانه تو اینجا چی میخوری؟ شیر و خرما خوردی؟ آجیلاتو خوردی؟ میگفت از شیر حالم به هم میخوره. خرما دوست ندارم. بهش گفتم 4 مغزا چی؟ 4 مغزا که خریده بودم و خوردی؟ ولی خندید و گفت ای بابا مگه چقدر خریده بودی؟ همون شب اول تموم شد. بعدم گفت خب بچن دیگه دورم نشسته بودن به دلم نرفت. یه مشت دادم به اونام که بخورن. گفتم باشه عزیزم عیب نداره ولی خب میگفتی به هم که دوباره برات بگیرم.
بعد از چند وقت به خاله گفتم خاله اگه پول تموم شده دوباره بهت بدم. گفت نه خاله، اون پوله رو من اصلا دستم نزدم، همینطوری که دادی هست. این بچم خوراکی نداره، کنار ما هرچی که ما میخوریم اینم میخوره. هر غذایی که مادرش درست میکرد خودشون که همونو میخوردن فرزانم از همون غذا میخورد. هرچی هم که بهش میگفتم تو الان وضعیتت فرق میکنه و باید به خودت برسی اصلا گوشش بدهکار نبود. منم که دیدم گوشش به حرفم بدهکار نیست دیگه از بس گفته بودم خسته شدم، دیگه بیخیالش شدم. چند روز یه بار فقط میرفتم یه سری بهش میزدم که نگن زنش اومده اینجا و نمیاد بهش سر بزنه. بعدم از بس اعصابم خورد میشد برمیگشتم و میومدم خونه. قبل از بارداریش بهش گفته بودم من سختمه بیام خونه مادرت اینا. تو اون مدتم بهش چند باری گفتم، ولی یه روز که رفتم بهش سر بزنم دیدم اخماشو کرده تو هم که تو اخلاق نداری و تو اصلا دلت به این بچه و زندگیت نیست، وگرنه هر شب می اومدی دور هم شام میخوردی و میرفتی. گفتم آخه عزیزم یه روز دو روز که نیست، من چند ماه بیام هر شب اینجا، اونم با اون پدر بد اخلاقت، با اون شلوغی خواهر و برادرت. بازم این حرفا رو که زدیم با هم جر و بحثمون شد و از خونه زدم بیرون. مادرم میگفت مادر تو هم بیا خونه ما، حداقل تنها نیستی، یکی هست یه لقمه غذا جلوت بذاره. بهش میگفتم آخه مامان من نمیتونم خونه و زندگیمو خالی بذارم و بیام خونه شما. من هر روز از سر کار که برمیگردم باید برم حمام و دوش بگیرم، کلی لباس و حوله میخوام. من که نمیتونم همه زندگیمو بردارم و بیام خونه شما. ناراحت نباش، به من کاری نداشته باش، به من بد نمیگذره. من تو اون چند ماه هر هفتم با فردین و بچه ها میرفتم مسافرت و خوش بودیم. میگفتم حداقل این 2 روز در هفته رو از خودم نگیرم. هر طوری بود 9 ماه تموم شد و پسر من به دنیا اومد. وضع مالی من بهتر شده بود، ولی من دیگه به این مسافرت ها عادت کرده بودم. یه جوراییم فرزانم به این مسافرت ها عادت کرده بود. من که میرفتم سفر اونم برا خودش راحت بود و میرفت خونه مادرش اینا. دیگه من نبودم که بهش غر بزنم که شب نمون و برگرد خونه. یه جورایی هر دومون دیگه به این سبک زندگی عادت کرده بودیم و هر دومون با هم مدارا میکردیم. سالها به همین منوال گذشت. وضع مالی من خیلی خوب شده بود. مادرم رو فرستادم مکه. یه زمین خریدم، 2 طبقه ساختم. یکی از طبقه ها رو دادم به مادرم و یکی از طبقه ها رو خودمون زندگی می کردیم. خلاصه همه چیز دیگه بر وفق مرادمون بود. یه ماشین خیلی خوبم خریدم که فردین پیشنهادش رو بهم داده بود. فردین میگفت مرد اگه دستش باز باشه قبل از اینکه حتی خونه بخره باید یه ماشین خیلی خوب بخره که تو چشم باشه و زنها و دخترها رو به خودش جلب کنه. برا فرزانم اصلا فرقی نداشت. فقط چند وقت یک بار میگفت ببین خودت چقدر مسافرت مجردی میری و ما رو نمیبری، ببین چقدر مسافرتت زیاد شده. منم میگفتم باشه، پاشید کاراتون رو بکنید بریم، هر جایی که میخواید برید من حاضرم. دیگه اون موقع اطرافم پر از زنای مختلف شده بود. هم پولشو داشتم هم تیپ و قیافشو. هر کسی هم که دست میذاشتم به هم نه نمیگفت، ولی حواسم به زندگی من بود. زنم و پسرم و مادرم لب تر میکردن، هرچی میخواستن براشون فراهم بود. تو همون سالها بود که پدر فرزانه فوت شد. برادرشون خونه که پدر و مادرش زندگی میکردن و تنها دارایی پدرش بود و به نامردی به نام خودش زد. خاله با عروسش مشکل داشتن و اذیتش میکردن. فرزانم مثل همیشه
درگیر مشکلات خانواده اینا اصلا تموم نمیشد. فقط چند وقت یک بار سبکش عوض میشد. منم که دیگه به سبک زندگیشون عادت کرده بودم، خیلی خودم رو درگیر نمی کردم. سرم به زندگی و تفریحات خودم گرم بود. عین خیالم نبود دیگه. هر موقعم که شبا می اومدم خونه، به جای اینکه از خودمون و پسرمون و زندگیمون حرف بزنه، همش از مشکلات و درگیریای خانواده‌اش میگفت. من از بس دیگه برام عادی شده بود، بیشتر مواقع وسط حرفاش خوابم میبرد. فرزانم ناراحت میشد و میگفت تو چه آدم بیخیالی هستی، دیگه انگار نه انگار. منم بهش میگفتم خدا رو شکر من به اون سهم خونه پدرتو نیازی ندارم، تو هم رهاشون کن، اصلا ول کن، کاری به کارشون نداشته باش، انقدر هرس نخور، انقدر سرک تو مشکلاتشون نکش. که فرزانم دلایل خودشو برام می آورد و آخرشم می گفت دلم به حال مادرم می سوزه که داره تو اون خونه اذیت میشه. من وقتی که اون خونه رو ساخته بودم 3 دنگ از خونه رو زده بودم به اسم فرزانه. بهش می گفتم ما که احتیاجی نداریم، هرچی که من تو این سالها پس انداز کردم برا تو و پسرمونه. یه بار که دیدم حسابی استرس داره و حال و روز خوبی نداره، بهش گفتم کاراتو بکن بریم سفر. بعدم راه افتادیم رفتیم شمال، همون ویلایی که هفته قبلش با بچه ها رفته بودیم. یادم میافتاد که هفته قبلش با خانمایی که اومده بودیم چی پوشیده بودن و چی کار میکردن، چقدر بگو و بخند میکردن، رقص و شادی میکردن. ولی الان فرزانه از روزی که رسیده بودیم تلفن دستش بود و با مادرش صحبت میکرد. دائم به مادرش میگفت چی گفتن؟ چی شد؟ تو چی گفتی؟ چی کار کردی؟ خلاصه همینطور فکرش درگیر خانواده‌اش بود. طفلی پسرم، یه لباس خوب هیچ وقت تنش نبود. مادرم همیشه دلش به حال من و پسرم میسوخت و هوامونو داشت. حتی چند باری بهش گفتم فرزانه ما اومدیم اینجا که خوش بگذرونیم، ولی تو از همون دقیقه اول تلفن دستت بوده و با مادرت درگیر بودی. بعد میگفت خب چی کار کنم؟ کجا میخواید برید؟ میگفتم آخه مادرم گناه داره، پسرمون طفلی اصلا از خونه بیرون نرفت. میگفت خب پاشو بچه رو بردار، مادرت هم بردار، هر جا میخواید برید. منم که دیدم اینطوریه چند باری بچه‌مو آماده کردم و به مادرم هم گفتم با هم رفتیم لب ساحل، رفتیم بستنی خوردیم و برگشتیم. بالاخره اون چند روز با همه بدبختیاش تموم شد و برگشتیم خونه. منم دیگه فقط به حال خودم بودم. اون اوایل که دستم تنگ بود باید حواسم به خرج و برج زندگیمون بود. خیلی باهاشون نمی رفتم. هر 3-4 باری که می رفتن من 1 بار می رفتم. یعنی می شد تقریبا ماهی 1 بار. ولی حالا که سالها گذشته بود و از نظر مالی تأمین بودم، از ماهی 1 بار رسیده بود به هفته 1 بار. هر باری هم که می رفتم دورم زنای مختلفی بود که هر کدومشون یه جور ازم تعریف و تمجید می کردن. همه منو می خواستن و سرم دعوا بود. همه منو می خواستن و فقط منتظر دادن اوکی از سمت من بودن. منم حسابی به خودم مغرور شده بودم. اون زمان که پسرم دیگه 16 ساله شده بود، چند سالی بود که مادرم به هم التماس میکرد که بچه دار بشید. فرزانم خیلی دلش میخواست دوباره بچه دار بشه، ولی من که زندگی آشفته و بیبند و بارم رو میدیدم هیچ مدل زیر بار نمیرفتم. تا اینکه دوباره خدا خواست و ما بچه دار شدیم. فرزانه یه دختر به دنیا آورد که وقتی که دخترم به دنیا اومد من اصلا فکرشم نمی کردم با وجود اومدن دخترم دنیای من با اومدنش انقدر عوض بشه. هر روز شیرین و شیرین تر می شد. انگار اون زمان که پسرم به دنیا اومده بود سن و سالم کم بود و
خیلی متوجه نبودم. الان سنم بیشتر شده بود و درکم از زندگی بالاتر رفته بود. به خاطر همین کلاً فرق کرده بودم و خیلی خوشحال بودم از دنیا آمدن گندم تقریباً 2-3 ساله بود که وقتی من در خونه رو باز می کردم میخواستم ماشین رو ببرم تو حیاط، مادرم میگفت اولین کسی که متوجه اومدنت میشه گندمه. تا متوجه اومدنم میشد دستای کوچیکشو میگرفت به نرده ها و آروم آروم از پله ها میومد پایین به استقبالم. دیگه دخترم درسته یه حال و هوای خوبی به زندگیم داده بود، ولی من همینطور عادت کرده بودم و تفریحاتم سر جاش بود. عادت کرده بودم و زندگیم به این شکل رقم خورده بود که هر هفته برم دنبال یه زن دیگه. دوستای زیادی داشتم و چون فرزانه اصلا بهم اهمیت نمیداد و بلد نبود چطوری با هم حرف بزنه، اصلا بهم محبت نمیکرد. منم دلخوش به حرفای اون زنا شده بودم. تا اینکه یه بار که یه سری از دوستا خواستم برم سر بزنم، یکی از دوستام گفت که خیلی از دوستا میخوان با هم جمع بشن و به یه سفر برن. البته من با اینا خیلی صمیمی نبودم، ولی وقتی که دیدم خیلی اصرار میکنن، فرزانه هم با بچه ها رفته خونه مادرش اینا، قبول کردم و گفتم باشه منم باهاتون میام. من چون وضع مالی خوبی داشتم و دست و دل بازم بودم، بیشتر بچه‌هایی که میخواستن برن خوشگذرونی به منم اصرار میکردن که باهاشون برم. اون روز که راه افتادیم دوستم گفت یه ویلایی سراغ دارم که یه جمعی از دوستام هستن که خیلی اهل حالن و میدونم که خیلی بهمون خوش میگذره. منم گفتم باشه بریم. رفتیم و وقتی که رسیدیم قرار بود بریم کلید ویلا رو از یه آقایی بگیریم که اگه ما زودتر از بقیه رسیدیم پشت در نمونیم. وقتی که رفتیم کلید ویلا رو تحویل بگیریم، اون آقا خودشم با همون اومد که ویلا رو نشونمون بده و کلید رو تحویلمون بده. بعدم خودش رفت یکم وسایل خورد و خوراک و نوشیدنی برامون خرید و برگشت. منم رفتم داخل ویلا، یه سیگار روشن کردم که بکشم. وقتی که اون آقا اومد کلی وسیله خریده بود که همه رو گذاشت گوشه ی حیاط ویلا. پشت سرش 2 خانم اومدن داخل. خوب که نگاه کردم دیدم یکی از اون خانوما همسن خودمه، ولی اون یکی خانم خیلی جوان بود، اصلا بچه سال بود. خیلی ناراحت شدم. با تعجب به دوستم گفتم این 2 خانم همونایی هستن که قراره بیان شب بمونن؟ گفت آره، اگه به دلت نچسبیده 2-3 دیگه هم تو راهن. گفتم نه، منظورم اینه که این دختر بچه است، سن و سالی نداره. گفت ای بابا چه کار به این کارا داری؟ مگه به زور آوردیمش؟ خودش خواسته اومده و کارشه. من دیگه حرفی نزدم و رفتم تو بالکن ویلا نشستم. همینطور که نشسته بودم 2-3 باری نگاهش کردم. وقتی تو چشاش خیره می شدم احساس می کردم که انگاری یه غمی تو چشاشه. مشخص بود که اهل این مهمونی ها و معاشرت ها نیست. انگار بار اولش بود که به چنین جاهایی اومده بود. هر طوری بود چند ساعتی حرف نزدم و وقتی که اون 2-3 خانومم که تو راه بودن رسیدن و بند و بساط و چیدن، رفتم به دوستم گفتم من میرم تو تراس، این دختر خانم رو بفرست تو تراس. اونم خندید و گفت دیدی گفتم بهت، دیدی گفتم برات عادی میشه. گفتم خب نظرم عوض شد، بگو بهش بیاد حالا ببینم چی میشه. اون دختر بچه رو صدا کرد و اومد پیشم. یه سیگار روشن کردم، ولی هرچی نگاش میکردم تو چشام نگاه نمیکرد. نگاهش رو ازم میدوزید. یکم که وایسادیم نگاهش رو به آسمون دوخت. گفت چقدر امشب هوا خوبه. از حرف زدنش مشخص بود که چقدر ناوارده و اولین بارشه. بهش گفتم ببین دختر تو چند سالته؟ گفت برای چی میپرسی؟ گفتم هیچی، همینجوری میخوام بدونم که چند سالته. گفت 20 سالمه.
گفتم تو چشای من نگاه کن، بعد بگو چند سالته. تو 20 سالت نیست. گفت آخه برای چی میپرسی؟ مگه سن و سال من به چه دردت میخوره؟ گفتم میخوام بدونم چند سالته. وقتی که دید ولکنش نیستم گفت راستش 4 ماه دیگه میرم تو 16 سال. وای، اینقدر اعصابم به هم ریخته بود که نمیدونستم چی کار کنم. درست همون سنی بود که خودم هم حدسشو میزدم. بهش گفتم چرا این کارو میکنی؟ تا گفتم چرا این کارو میکنی سریع از جاش بلند شد که بره. گفتم بشین کارت دارم. من نمیدونم چقدر باهات قرار گذاشتن که بهت بدن، ولی هرچی اونا باهات قرار گذاشتن من 2 برابرشو بهت میدم. بشین، میخوام فقط بدونم برای چی این کارو میکنی. اول یکم تفره رفت و حرفی نزد. دوباره بهش گفتم من که کاری بهت ندارم، فقط میخوام بدونم تو و دوستت برای چی این کارو میکنید؟ پول ندارید یا بهتون خوش میگذره؟ گفت دوستم نیست، اون خانم مادرمه. وقتی که گفت مادرمه انگار که آب جوش ریختن رو سر من. اینقدر حالم بد شد که زانوام سوس شده بود. گفتم مادرته؟ گفت آره. گفتم برای چی این کارو میکنید؟ گفت از بدبختی. خب چی کار کنیم؟ پدرم اعتیاد داره و ما رو مجبور میکنه. مادرم رو چند سال پیش مجبور به این کار کرده. الان چند وقتیه که منو هم با مادرم میبره. ما چاره دیگه ای نداریم. حالا اگه سوالات شما تموم شد و دست از سرم برمیدارید من برم تو. دوباره دستشو گرفتم و گفتم ببین دختر جون، تو حیفی که تو این سن و سال. دست بردار، بشین ببینم چی کار میتونم برات بکنم. بعد بهش گفتم ببین من سنم از تو خیلی بیشتره، شاید هم سن و سال مادرتم. خیلی هم تو این جمع ها بودم و همه جورش رو دیدم، ولی شما مادر و دختر حیفید به خدا. بیایید تو این جمع ها از بین میرید ها، مخصوصا تو که تازه اومدی تو این کار. گفت خب چی کار کنم؟ انقدر پدرم ما رو کتک میزنه و مجبور میکنه به این کار که من برای اینکه کتک نخورم راضی شدم که بیام. کجا برم؟ کسی رو ندارم. همینطور که اشک میریخت و منم عصبی میشدم، باور کنید تو نیم ساعتی که حرف میزدیم پشت سر هم سیگار روشن میکردم. بهش گفتم پدرت کجاست؟ با شما زندگی میکنه؟ گفت پدرم همین آقایی بود که براتون خرید کرد و ما رو با خودش آورد. وای، هیچ وقت تو عمرم اینقدر پشت سر هم غافلگیر نشده بودم. گفتم راست میگی؟ این پدرت بود که شما رو گذاشت اینجا و رفت؟ گفت آره، پدرم کارش اینه. میره ویلاها رو از کسایی که ویلا دارن میگیره و اجاره میده. هر کسی هم که ازش درخواست کنه میاد سراغ ما. اون شب که حال من خیلی بد شده بود بهش گفتم باشه برو فعلا، تو برو تو اون اتاق و بخواب. اون موقع هر کی یکی از اون خانوما رو برداشته بود و رفته بود تو اتاق خودش و خوابیده بود. منم به اون دختر گفتم برو تو اتاق بخواب. خودم هم رفتم تو حیاط ویلا و تا صبح سیگار کشیدم و راه رفتم. یاد دختر خودم میافتادم. فکر میکردم چطور یه پدر میتونه دختر خودشو به این کار واداره. چند باری رفتم از پشت پنجره نگاهش کردم که دیدم چقدر معصومانه خوابیده. چقدر خیالش راحت بود که کسی کاری به کارش نداره و راحت خوابیده بود. بالاخره اون شب لعنتی گذشت و فردا صبحش یه پولی به خودش دادم و یه پولی هم به مادرش. بعدم شماره تلفنم و براش گوشه پاکت سیگارم نوشتم و بهش دادم. بهش گفتم ببین من یه دختر دارم، تو هم مثل دختر خودمی. این تلفنو داشته باش، هر وقت دیدی پدرت داره بهت زور میگه و زندگی برات سخت شده به من تلفن بزن. اون روز صبح انقدر حالم بد بود که بدون اینکه وایسم تا بچه‌ها بیدار بشن و باهاشون خداحافظی کنم از ویلا زدم بیرون. بعدم چند ساعتی که گذشت به دوستم تلفن زدم که کار مهمی برام پیش اومد که باید سریع برمیگشتم. من برگشتم، ولی مگه فکر اون دختر از ذهن من بیرون میرفت؟ چند وقتی همینطور بود تحمل میکردم. بعد از چند وقت دوباره یه روز به همون دوستم زنگ زدم و گفتم
من اون شب خیلی ناراحت شدم. دلم میخواد اون مرد رو دوباره ببینم و باهاش صحبت کنم. ولی دوستم گفت نه بابا، این مرد کارش اینه. الان اون تو شهر خودشونه و تو غریبی. مگه دنبال درد سر میگردی؟ حالا یه انگی هم بهت میزنه و همه میریزن سرت. ولی من از اون به بعد تصمیم خودم رو برای زندگیم گرفتم. تصمیم گرفتم که دیگه این کارا رو نکنم. فکر نکنید که این فقط برای مواد مخدره که اعتیاد آوره. این کارم به همون شکل و به همون اندازه هم اعتیاد آوره و هم میتونه زندگی تو تحت تاثیر قرار بده. وقتی که زن و بچه من از مسافرت اومدن، چشمم افتاد تو چشم دخترم. باز دوباره یاد اون شب افتادم و حالم بد شد. ولی بعد از اون خیلی مقاومت میکردم. هرچی دوستان به هم پیشنهاد میدادن یا خانمایی که قبلا باهاشون بودن می اومدن و صحبت میکردن که بازم مثل قبل بریم تفریح، من دیگه به خودم قول داده بودم و این کار رو از سر خودم انداخته بودم. خیلی برام سخت بود، ولی گذاشتم کنار و چسبیدم به زندگیم. حالا که فکر میکنم پیش خودم میگم من تمام این سالها داشتم خودم رو گول میزدم. پیش خودم میگفتم من که دارم پدری و همسری خودم رو به خوبی انجام میدم. لبتر کنن همه چیز براشون آماده است و هیچ چیز کم و کس ندارن. اینا دارن راحت زندگیشون رو میکنن و منم برم دنبال خوشگذرونیم. ولی غافل از این که خودم به بیراه رفته بودم. چند سالم به بیراه رفتم. ولی خب حالا خدا رو شکر میکنم که بالاخره با سعی و تلاش هرچند سخت بالاخره تونستم خودم رو از اون منجلا بیرون بکشم. فرزانه کم سن و سال بود، خودم هم همینطور. وگرنه اگر سن و سالمون بیشتر بود همون اوایل می نشستیم و رو کراس با هم صحبت می کردیم و انقدر احساساتمون رو از هم پنهان نمی کردیم. فرزانه یه جورایی حق داشت، چون کم سن بود و تجربه ای از زندگی نداشت. یاد نگرفته بود که چطور باید محبت کنه و زندگی کنه. اگر من باهاش صحبت می کردم اونم به راه می اومد. ولی خب بالاخره سالها زندگی و جوانی ما به نادانی گذشت. الان خدا رو شکر می کنم که بالاخره راه درست زندگی کردن رو پیدا کردم. الان که سالها از زندگی ما میگذره، پسرمون تازه ازدواج کرده و دخترم هم داره درس میخونه. ولی خب سالهاست که منتظر تلفن اون دختر هستم. هیچ وقت از تلفن اون دختر خبری نشد. خیلی دوست داشتم ازش خبری داشته باشم که ببینم حرفای اون شب من تأثیری روش گذاشته و تونسته از اون زندگی رها بشه یا نه. ولی خب خیلی دلم میخواست خبری ازش بگیرم و به دادش برسم، ولی نشد. انشاءالله که همون دختر همه دخترای سرزمینم بتونن پاک و راحت زندگی کنن و خوشبخت بشن و آینده خوبی رو برای خودشون رقم بزنن. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌های واقعی از دوستان علاقه‌مند هستید و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.